احتمالا این چند وقته شاید این کیف رو دیده باشین که خیلی جذاب و خاصه و من وقتی که داشتم آموزشش رو ضبط می‌کردم خیلی یاد این کیف هندسیمون و همزمان کیف لوزی شکل افتادم و خیلی به نظرم آموزشش و کلا بافتش ترکیب این دوتا بود و اینجور بودم که حالا که انقدر معروف و باحاله بذارین آموزش رو واسه بچه‌ها ضبط کنم و اینکه امیدوارم از این آموزش لذت ببرین. و قبل از اون مرسی بابت حمایت و لایک و کامنت های قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف من تقریبا از 300 گرم مهره پلاستیکی سایز 8 از نویتیله استفاده کردم. شما از هر سایز و نوعی که میخواین میتونید استفاده کنید و تقریبا 30 متر نخ ماهیگیری شماره 5 و همچنین یک عدد نخچین. برای شروع تقریبا 2 متر نختون رو جدا کنید. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها چهارمی رو بیارین سر نختون توی دستتون نگه دارین. من بافت این کیف رو میخوام بافت گرهی بزنم کلن به خاطر اینکه با بافت ساده زدم و پیچ و تاب خورد. با گرهی که بزنین به خاطر نوع بافتی که داره در انتها بافتتون اینجوری صافتره. الان دوباره همون سر نخ رو برمیگردونین داخل مهره آخر بافت گرهی میزنین دیگه. حالا سر دیگه نخ رو از زیر همین گره میاریم بالا، دو سر نخ رو به هم میچسبونین و محکم میکشین. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. اینجا بافت گرهی که استفاده کنیم، اینجا یک گره هست الان سمت چپ من نخ سمت راستم رو میکشم، گره وارد این مهره میشه دیگه توی بافت من پیدا نیست. گره رو داخل مهره نگه دارین بچه‌ها، هی بعد با این دوتا سرنخ مدیریتش کنیم. حالا واسه بافت خونه بعد وارد یک روتین میشیم. خونه های بعد 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیش رو بندازین داخل این سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ. حالا سومی رو میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و بافت گرهی میزنیم. هم چسبونیم به هم و محکم میکشیم. به این شکل دومی خونم تشکیل شد. گره هم داخل این مهره نگه میدارم و خونه بعدی رو هم بچه‌ها با همین روتین همین خونه که الان بافتیم، یعنی 3 تا دونه مهره برمیداریم، یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ و با سومی میبافیم. خب اینم از سومی خونه. میبینین؟ خونه بعد رو هم با همین روتین. خیلی خوب بچه‌ها، اینم از خونه چهارم و خونه بعدی. الان میرسم به آخرین خونه از این قسمتم. بچه‌ها ببینین، حالا در ادامه بیشتر توضیح میدم بهتون. اینجا رو همینجوری که بهتون میگم اجرا کنین تا متوجه بشین. الان بافتتون رو این شکلی جلوی خودتون قرار بدین. 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ سمت پایینتون، سمت چپ، و ببافین. هر 3 تا رو بندازین داخل یه سرنخ. خب سومی رو توی دستتون نگه میدارین و میبافین. گره به این شکل بچه‌ها. دوباره بافتتون رو به این شکل جلوی خودتون قرار بدین که سر دو سرنختون به این سمت و به این شکل باشه.
حالا اینجا قراره چیکار کنیم بچه‌ها؟ این ردیف رو میبینیم که شامل 5 تا خونه است. الان این ردیف اولمون تموم شد. حالا میخوایم شروع کنیم ردیف بعدی رو بافتن با همون روتینی که بیشتر اینجا انجام دادیم. 3 تا مهره برمیداریم، یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ و با سومی میبافیم. به این شکل. حالا این خونه که تشکیل شد، 2 تا خونه بعدی رو هم با همین روتین ببافیم. خب اینجا بچه‌ها من 2 تا خونه دیگه بافتم با همون روتین. حالا اینجا نگاه کنیم بچه‌ها، این ردیف اول بود که به این شکل بذاریم. ردیف اول بود که به این شکل 1 2 3 4 5 تا خونه داشت. حالا واسه یه ردیف دوم از کجا شروع می‌کنیم؟ از همین نقطه 1 2 3 4. الان می‌خوایم خونه پنجم و خونه آخر از این ردیف دوممون رو ببافیم. اینجا بچه‌ها 3 تا دونه مهره برمی‌دارین. بافتتون دقیقاً به همین شکل، نخوا اینجا به این صورت جلو خودتون قرار داده باشه و هر 3 تا رو بندازین داخل این سرنختون که به سمت بالا هست و ببافید. خب این ردیف اول 5 تا خونه، اینم ردیف دوم 5 تا خونه به این شکل. و الان ببینیم 2 سرنخ من این سمتی هست و آماده بافت ردیف سوم و ردیف بعدیه که با همون روتینه یه مهره و با سومین مهره میبافینه. خب حالا اینجا 2 تا خونه با همون روتین ببافین و بیاین که بهتون بگم چیکار کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین این 2 تا خونه رو من الان بافتم واسه ردیف سومم. الان اینجا میخوایم چیکار کنیم؟ اینجا بچه‌ها قبل از اینکه بذارین اینو ببافیم بعد بهتون میگم. 3 تا دونه مهرتون رو ببافین، بردارین 3 تا دونه مهرتون رو. الان میخوایم آخرین خونه از این ردیف سوم رو ببافیم. اینجا بافتتون رو دقیقاً به همین شکل جلوی خودتون قرار بدین، نخا اینجا باشن. 3 تا دونه مهره رو بندازین داخل این نخ پایینیه و ببافین. خیلی خوب بچه‌ها، به این شکل. الان متوجه تفاوتش با ردیف‌های قبلی شدین. ردیف سوم رو ببینین. ردیف اول همونجوری که دیدین 5 تا دونه خونه داشت که شمردیم. ردیف دوم هم 5 تا. اینجا دوباره از اینجا شمارش که بکنیم 1 2 3 4. 4 تا خونه داشت ردیف سوم. حالا این 3 تا ردیف رو که بافتیم، یه لحظه بافت رو من میذارم کنار. یه توضیح میخوام بهتون بدم که داره چه اتفاقی میفته بچه‌ها. دفترم رو من میارم، بذارین بافتم بذارم جلوی خودم که ببینین بافت تا الان به این شکل بوده. میبینین ردیف اول این شکلی بود با 5 تا دونه خونه، درسته؟ بعد رفتیم ردیف دوم به این شکل به سمت بالا، به این شکل، اینم 5 تا دونه خونه، درسته؟ حالا اینجا میایم ردیف سوم دوباره به سمت پایین، میبینین یه 7 و یه 8. ردیف سوم اینجا 4 تا خونه بود، درسته؟
حالا با توجه به این روتین بذاریم من اینو علامت بزنم. این ردیفی که تعدادش متفاوته، ردیف سوممون. خب با توجه به این روتین الان بعدی چه شکلیه؟ دقیقاً بعدی دوباره یه 7. نگاه کنیم اینجا یه 7، یه 8، یه 7، برو یه 8، یه 7، یه 8. درسته؟ حالا بچه نکته‌ای که هست اینجا چیه؟ ببینین ردیف اول 5 تا، ردیف دوم 5 تا، ردیف سوم 4 تا خونه. ببینین این شروعمون بود، پایانمون هم باید یه 7 باشه. من اینو تکمیل کنم. حالا با توجه به این نکته من میخوام اینو بهتون بگم که شما اگه بخواین سایز کیفتون رو تغییر بدین چیکار کنین. خب ببینین این سمت که دیدین اولی 5 تا، دومی 5 تا، سومی 4 تا. این ور هم باید همین شکل باشه. اولی 7 بکشین. اینو باید واسه خودتون طراحی کنین اگه میخواین سایزتون متفاوت باشه. اولی 7 بکشین. خب این 5 تا خونه، این یکی هم 5 تا خونه، سومی هم دوباره از این سمت باید 4 تا خونه داشته باشه. میبینی؟ حالا دیگه هرچی اون وسط بود خونه های 5 تاییه که واسه من الان در ادامه میبینین به همین شکل. دقیقا همین شکل رو من قراره ببافم که اینم دوباره اینجا 5 تا خونه است و اینجا هم به همین شکل. خب من الان قراره دقیقا همین الگو رو ببافم که تا الان تا اینجاش با هم دیگه بافتیم، قراره ادامه بدیم. حالا شما با توجه به این واسه خودتون طراحی کنین و بافتتون رو با من ادامه بدین. خب حالا واسه ادامه دوباره بافتتون رو به همین شکل یه هفتایی، اول شروعش این شکلی 7 و الان نختونم در این راستاس هر دو سرش همینجوری که دارین میبینین و الان میخوایم ردیف 4 رو شروع کنیم. واسه این کار که همون روتین همیشگی 3 تا دونه مهرتون رو برمیدارین، یکیش داخل این سرنخ یکیش داخل اون سرنخ، ببافین 3 تا خونه به همین شکل ببافین و بیاین که بهتون بگم که چی کار کنین. خیلی خوب بچه‌ها، من این 3 تا دونه خونه رو هم بافتم. الان میرسیم به خونه آخر. ببینین این ردیف رو که میخوایم بشمارین از این پایین بعد بشمارین، از این تیزی این گوشه 1 خونه 2 3 4 و الان رسیدیم به خونه پنجم، خونه آخر از این ردیف. بچه اینجا میخوام بهتون بگم که چه شکلی کدوم سرنخه تشخیص بدین که واسه ادامه بافت میخوایم انجام بدین. هر دفعه میخواین ردیف بعدی رو برین شروع کنین، اون 3 تا دونه مفرتون رو کجا بندازین. بچه ببینین اولا که مهمه که بافتتون رو دقیقاً جلوی خودتون به همین شکل قرار بدین. این شروعش همین 7 باشه، بعد 8 بعد این شکلی، دقیقاً طبق الگویی که بهتون گفتم جلوی خودتون قرار بدین، یا مثلا این شکلی نباشه. خب اشتباه در میاد. حالا اینجا ما الان نگاه کنیم این شکلی بافتیم. الان ردیف بعد قراره چه شکلی باشه؟ قراره این شکلی باشه دیگه. بیاد پایین. بیاد پایین. اینجا پس چی میشه؟ ببینین الان نگاه کنیم ما 2 تا سرنخ داریم، یکیش به سمت همین پایینه، یکیش به سمت بالاه. ما الان میخوایم ردیف بعدی به سمت پایین باشه. 3 تا دونه مهرمون رو برمیداریم و میندازیم داخل نخ بالا، دقیقاً متضاد ردیف بعدی و میبافیم. نکتهش همینه. ببینین به کدوم سمت میخواین برین. 3 تا دونه مهرتون رو بندازین در تضاد نخ تضاد همون سمت و ببافین. دیگه درست در میاد. ببینید بچه ها به این شکل الان 2 سرنخ من آماده است. اینجاست که ردیف بعدی رو من شروع کنم. حالا بچه من این ردیف هم رو هم میبافم که دوباره 5 تا خونه داره. ردیف بعدیش 4 تا خونه داره، اون رو هم میبافم. آخرش میام بهتون میگم که چه شکلی دارم اجراش میکنم و ادامه میدم. خب بچه ببینید من اینجا 3 تا خونه رو بافتم. الان میخوام ردیف بعدی رو، یعنی خونه آخر این ردیف رو و واسه شروع ردیف بعدی ببافم. گفتم اینجا هم بیام بهتون بگم که اون تیکر رو که بهتون گفتم متوجه بشین. الان بچه‌ها این 3 تا مهرم رو من میارم. اینجا من این ردیفم به این شکل بود، پس ردیف بعدی من به این شکله. درسته؟ میاد بالا.
نکنی یه نخ بالا دارم یه نخ پایین. پس باید 3 تا دونه مهرم رو اینجا بردارم بندازم داخل نخ پایین رو ببافم. من ردیف بعدی مهره خونه آخرش بیام پیشتون. خیلی خب بچه‌ها، اینجا من ردیف بعدی رو هم 2 تا دونه مهرش رو بافتم. الان ببینید از این پایین بشماریم 1 2 3. اینجا این ردیف اگه با من داریم میبافین 1 2 3 4 5 6 ردیف ششم اینجا دوباره قراره 4 تا خونه داشته باشه. پس اینجا الان نگاه کنین 1 2 3 اینجا خونه چهارم خونه آخر هستیم. 3 تا دونه مهرم رو برمیدارم. اینجا به سمت بالا بود میخوام برم به سمت پایین. 3 تا دونه مهرم رو میندازم داخل این نخ بالا و میبافم. بچه‌ها این که تکمیل شد من یه ردیف پایین یه ردیف یعنی 2 ردیف دیگه هم میبافم تا این قسمت از بافتم تکمیل شه و بعد میام که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، من اینجا ردیف آخرم رو هم از این قسمت بافتم. اگه نگاه کنین از اول 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه ردیف ما اینجا بافتیم که ردیف سوم و ردیف ششم این دوتا 4 تا خونه داشتن، بقیه 5 تا خونه. حالا به اینجا که رسیدیم به این آخر نخ ما به این صورته. نخ من اینجا کوتاه شده بچه، میخوام نخم رو دیگه مهار کنم و ادامه بدم. اینجا چون نخ من خیلی باریکه من میخوام نخم رو گره بزنم قبل از اینکه رد کنم. ببینید الان این سر نخم رو از این مهره رد میکنم میرسونم به روبروی اون یکی سر نخم و گرهشون میزنم. به این شکل. حالا این دوتا سرنخ رو 3 4 تا دونه گره محکم میزنم. ببینید به این شکل. حالا همین رو میبریم داخل مهره تا این گره ها وارد این مهره بشن، تو بافتمون پیدا نباشن. حالا میتونین اینو بین بافتم رد کنین 2 سرنختون رو یا هیچی. و حالا 2 سرنخ رو من میچینم. خیلی خوب بچه، اینم از این قسمت از بافتمون. حالا واسه ادامه دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا میکنم و بچه بافتتون همون شکلی جلوی خودتون قرار بدین و از این مهره نختون رو رد کنین و بیاین که شروع کنیم دوباره به بافت. خب بچه ها الان از اینجا دوباره میخوایم یه ردیف ببافیم. تو همین موقعیت دوباره 3 تا دونه مهرتون رو بردارین، یکیشو داخل اون سرنخ یکیشو داخل این سرنخ، با سومی ببافین. 3 تا دونه خونه ببافین. بعد من میام پیشتون که بهتون بگم که چه شکلی ادامه بدین. خیلی خب بچه ها میبینین من 3 تا خونم رو بافتم. الان از اینجا بشمارم 1 2 3 4. الان میرسیم به خونه پنجم، خونه آخر از این ردیف. و اینجا الان ما داریم به این سمت میبافیم. من میخوام ردیف بعدی بیاد به این سمت. خب پس من الان 3 تا دونه مهرم رو برمیدارم و میندازم داخل این یکی سر نخم. این به سمت این قسمتی که میخوام ببافم و اون یکی به سمت خلافش میندازم داخل این یکی و میبافم. خیلی خب بچه ها الان اینجا هستیم. 2 سرنخ من که میبینین به این سمت هست. دوباره من اینجا شروع میکنم به بافت و 2 تا دونه خونه با هم روتین همیشگیتون ببافین. خیلی خب بچه ها اینم از اون 2 تا خونه.
حالا بچه از اینجا بشمارین. اینجا همه ردیف ها 5 تایی هن. حالا از اینجا میشمارم این ردیفم رو 1 2 3. خب الان میخوام خونه 4 رو ببافم. ولی بچه ها ببینین ما الان میخوایم این سمت رو میبینین بازه وصل کنیم به این سمت. پس اینم یه دونه دیگه از خونه همونه. پس اینجا رو میشمارم 1 2 3 4. الان میخوام خونه آخر رو ببافم و همزمان وصل بشم به این قسمت. واسه این کار 2 تا دونه مهره برمی‌داریم. یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ به این شکل و اون سومین مهره اینه. نگاه کنین این خونه این مهرهش دقیقاً مهره روبروتون اگه نگاه کنین این مهره نخ سمت راست رو از این سمت راستش رد میکنیم میکشیم، نخ سمت چپ رو هم از سمت چپش وارد میکنیم و میکشیم. به این شکل این ردیفمون هم تشکیل شد. نگاه اینجا بشمارین 1 2 3 4 5. خب اینم از این قسمت. حالا بچه ها میخوایم ادامه بدیم. میبینین الان این قسمت مربعی شکل و قرار همین شکلی این شکلی این شکلی ببافیم و این قسمت رو مربع تشکیل بدیم. واسه این کار الان ببینین داخل این مهره هستیم دیگه، درسته؟ ما الان باید این رو انتقال بدیم به این مهره کناری تا این ردیف رو به این شکل و این ردیف رو هم به این شکل ببافیم و مربع بعدی تشکیل بشه. برای این کار باید لوکیشن نختون رو عوض کنین، دو سرش رو. الان داخل این هستین. الان مثلا این یکی سر نخ رو از این مهره کناری رد میکنین و اون یکی سر نخ رو به ترتیب از این مهره این مهره در مجموع از 3 مهره رد میکنین و میرسین به این مهره مورد نظر. به این شکل و حالا اون یکی سر نخ رو هم از مهره کناریش و مهره مورد نظرمون رد میکنیم به این شکل. حالا این 2 سرنخ من آماده است که ردیف بعدیم رو ببافم. الان اینجا 3 تا دونه خونه با همون روتین همیشگی میبافم. خب بچه ها ببینین الان این خونه اوله، خونه دوم، خونه سوم، خونه چهارم. میرسیم به خونه آخر. 3 تا دونه مهرتون رو برمیدارین. 3 تا دونه مهرتون رو برمیدارین. الان ما به این سمت داریم میریم. بعدش میخوایم بیایم به این سمت که وصل بشیم به این قسمت و مربع بعدی رو تشکیل بدیم. پس سرنختون رو کدوم سرنخ رو میندازین؟ 3 تا مهرتون رو دقیقاً داخل این یکی سرنخ خلاف قسمتی که قراره ادامه بدیم و میبافین. خیلی خوب بچه ها به این شکل و حالا اینجا نگاه کنیم. الان میخوایم بیایم به این سمت ببافیم ردیف بعدی رو و وصل بشیم به این قسمت. اینجا اینکه خونه اولمونه، خونه دوممونم این در نظر بگیرین. میمونه چند تا دونه خونه؟ 3 تا دونه خونه. 2 تا دونه خونه دیگه با همون روتین همیشگی ببافین و خونه سوم رو که خونه آخرمون باشه میام که با هم دیگه ببافیم و همزمان وصل بشیم به این سمت. خب بچه ها اینم از اون 2 تا خونه‌ای که بهتون گفتم ببافین با هم روتین. حالا میرسیم به خونه آخر. 2 تا دونه مهره بردارین واسه خونه آخر. یکیشو داخل اون سرنخ، یکیشو داخل این سرنخ بندازین به این شکل و حالا میخوایم وصلیم به این سمت. این اون مهره مورد نظرمونه. ببینین از اینجا دقیقاً میشه این آخرین خونه از این قسمت. این مهرش نخ سمت راست رو رد میکنین از سمت راستش و نخ سمت چپ رو هم از سمت چپ رد میکنین و میکشین.
میبینین بچه ها به این شکل. حالا ببینین داخل کدوم مهره هستین، از کدوم خونه داخله. نکنین این مهره هستیم از این خونه دیگه، درسته؟ میبینینش؟ بذاریم بیام نزدیک. اینجاییم. حالا دقیقا 2 سرنخ رو باید انتقال بدین به این مهره از این خونه و دوباره بافت رو به این شکل و این شکل ادامه بدین، دوباره بعد به این شکل و این شکل. دقیقا هر کاری که تا الان کردیم رو تکرار کنین و 2 تا دونه مربع دیگه هم رو من میرم میبافم، شما هم بریم ببافین با همین روتینی که اینجا تکرار کردیم. یادتون رفت نمیدونستین چیکار کنین، ویدیو رو بزنین از قبل و ادامه بدین. من این تیکه آخر میبینمتون. خیلی خب بچه‌ها، من اینجا تمام کردم بافتم رو. 2 سرنخم رو گره زدم دقیقا مثل همون قسمتی که اینجا گره زدم و الان بافت من به این شکل شده. بچه ها میخوایم حالا ادامه بدیم. واسه ادامه بچه ها شما تا حالا الان هر کاری که کردین و این قسمت رو بافتین برین یک بار دیگه تکرار کنین و این قسمت دیگه به همین شکل ببافین. نگاه کنین مثل من. خب حالا این یکی از اینا رو بذارین کنار. با یکی از این تیکه ها کار داریم و میخوایم ادامه بدیم. بچه واسه اینکه ادامه بدین قبل از اون باید بافتتون رو جلوی خودتون درست قرار بدین. ببینین اون ردیفای 4 تایی بود که بافتیم. خب الان واسه من این و اینه بچه ها. خب از اینجا بشمارین 1 2 3 4 و اینجا هم 1 2 3 4. حالا اینا چرا اهمیت داره که پیداشون کنین؟ بافتتون رو باید این شکل جلوی خودتون قرار بدین که این قسمت های ردیفای 4 تایی این پایین باشه و بافت به این شکل جلوی خودتون قرار داده بشه. حالا واسه ادامه نقش رو کنین و از این قسمت ها از این خونه و این مهرش نختون رو رد کنین. میتونین از این خونه و این مهرم رد کنین. سلیقه‌ایه به این شکل. و حالا اینجا هم میخوایم بافتمون رو به این شکل ببافیم. دوباره میخوایم مربع تشکیل بدیم به این شکل. اینجا دوباره یه ردیف 5 تایی، یه ردیف 5 تایی، دوباره یه ردیف 5 تایی، یه ردیف 5 تایی و همین شکلی تا اینجا. الان یه مربع با هم دیگه میبافیم تا قشنگ ببینین دوباره و بتونین باقیش رو خودتون ببافین. الان اینجا 3 تا دونه مهره بردارین و همون بافت همیشگی رو بزنین. 3 تا دونه خونه ببافین. خونه آخرش رو میام که با هم دیگه ببافین. خب اینم از نگاه کنین. 1 خونه، 2 خونه، 3 خونه بافتم. الان نگاه کنین از اینجا اگه بشمارم این خونه اول، دوم، سوم، چهارم و اینجا خونه پنجم هستیم. خونه آخر از این ردیف. 3 تا دونه مهرتون رو برداریم. ما الان میخوایم اینو اینجوری که بافتیم بعدی رو این شکلی ببافیم و مربع رو تشکیل بدیم. پس 3 تا دونه مهرم رو میندازم داخل این سرنخ و میبافم. خب به این شکل و حالا بافتتون رو دوباره ادامه میدین. اینجا 2 تا دونه خونه ببافیم با همون روتین. خیلی خب بچه‌ها، اینم از اون 2 تا خونه‌ای که بهتون گفتم. الان میخوایم خونه سوم و خونه آخر از این قسمت رو ببافیم. بچه دقیقاً همینجور که داریم می‌بینین مثل پایینه، مثل روتین قبلی که داشتیم انجام میدادیم و مربع میبافتیم. الان 2 تا دونه مهرتون رو برمی‌دارین، یکیشو داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ میبافین و وصل میشین به این قسمت روبرو.
میبینیم حالا این مهره روبرو، نخ سمت راست و سمت چپ رو از راست و چپ این مهره رد میکنیم و میکشیم. به این شکل بچه ها الان ما داخل این مهره از این خونه هستیم. هر دو سر رو انتقال میدیم به این مهره کناری این بر و دوباره به همین شکل بافت رو ادامه میدیم. من 2 تا دونه دیگه مربع بر تشکیل بدم و بعد میام پیشتون دقیقا مثل پایین گفتم یک بار دیگه اجرا کنم که مطمئن بشین دقیقا همون شکلی کار نداره. خودتون ببافین و بیاین. خیلی خوب بچه ها ببینین من اینجا مربع رو کامل تشکیل دادم. همینجوری که میبینین این بالا 3 تا دونه مربع داریم، پایینم اون قسمت اول 4 تا دونه مربع داشتیم. حالا واسه ادامه بچه ها بهتون گفتم که همون اول 2 تا دونه از اون تیکه ها ببافین دیگه، درسته؟ خب حالا اون یکی تیکتون رو بیارین نکنین این قسمت رو از این 3 تا مربع ها بزنین جلوتون و اون یکی رو هم بچه ها اون ردیف های 4 تاییتون رو یادتون میاد اون الان که واسه من این و این هستن اینا به این سمت باشن. اون قسمتی که همش خونه های 5 تایی هست، ردیف های 5 تایی هست میاد روبروی این کارمون. ادامه میخوایم این دوتا رو الان اینجا به هم دیگه وصل کنیم. خب 2 متر رو برای من تقریبا نقش رو میکنم و بچه ها این تیکه یه ردیفیمون رو در نظر بگیریم. اینجا این خونه این مهرش. خب نختون رو واردش کنیم و حالا بچه ها اینجا رو میخوایم وصل کنیم به اینجا. ببینید این رو به این میخوایم وصل کنیم که واسه این کار اینجا هم دوباره تمام ردیف هامون 5 تا خونه ای هستن. الان پس من 2 تا خونه میبافم، این اولیه این دومی، 2 تا دیگه هم میبافم، سومی که خواستم ببافم که وصل کنم به اون بر میام بهتون بگم که چجوری این کارو کنیم. خیلی خوب بچه ها میبینین این 2 تا خونه که بهتون گفتم میبافم و میام. حالا واسه بافت خونه آخر و اتصالش به این قسمت روبرو 2 تا دونه مهره برمیداریم، یکیش داخل اون سرنخ یکیش داخل اون سرنخ به این شکل و حالا سومین مهره رو از این مهره این روبرو کمک میگیرم و نخ سمت راست رو از راست این مهره رد میکنم و چپ رو هم از سمت چپش. به این شکل الان بچه‌ها ما داخل این خونه این مهرش هستیم. بذارین این خونه این مهره. حالا میخوایم بیایم وارد این مهره بشیم هر دو سرنخ رو که وصل شیم به این قسمت. ما الان قراره این شکلی این شکلی این شکلی این شکلی این شکلی کارمون رو وصل کنیم به هم دیگه. پس الان این 2 سرنخ رو باید انتقال بدیم از این مهره به این مهره. این سرنخ رو که کافیه بیاین این مهره کناریش و اون یکی سرنخ رو از این مهره این مهره این مهره به ترتیب از این 3 مهره رد کنین و برسونین به مهره مورد نظر. دقیقاً بچه همون کاریه که قبلش هم داشتیم انجام میدادیم، فقط من برای خورده شروع ایناش رو بهتون نشون بدم. میتونین انجامش بدین خیلیاتون مطمئنم، ولی خب من اینو میگم که گیجی و نکته و سوالی و هیچی دیگه این نمونه. خب حالا اینجا میخوایم دوباره ببافیم و برسیم به این قسمت و وصلشیم به این خونه به این مهره. دقیقا همون که روبروی همین هست. واسه این کار دوباره 2 تا دونه خونه میبافیم و بعد با همین روتین وصل میشیم
به این قسمت روبرو این مهره. بعد دوباره انتقال میدیم به این مهره کناری، از اینجا به اینجا دوباره انتقال میدیم به این ور، بس میشیم به اینجا. همین شکلی باید زیگزاگ تور ادامه بدیم تا آخریش بس شه به این خونه این مهره. من میرم ادامه بدم، شما هم که مطمئنم میتونیم بریم ببافین و بیاین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من این قسمت رو وصل کردم و بافت ما به یه همچین شکلی در اومد. 4 تا خونه اینجا، 4 تا مربع اینجا، اینجا 3 تا دونه مربع، 3 تا دونه مربع هم اینجا و این وسط 2 تا دونه مربع به این شکل. حالا بچه این یک جورایی بدنی کیف ماست که قراره نگاه کنین از این قسمت های هفتی شکل اینجا اینا رو بذارین روی هم دیگه. این بدنه کیف ماست یه جورایی. خب حالا در ادامه میخوایم دستای کیف رو بس کنیم. من میرم یک از دستا رو بس میکنم، بعد میام که به شما هم یاد بدم که چجوری دسته رو بس کنین و ادامه بدین.